رسیدیم به یک قسمت دیگه از معرفی شاب سنگ ها، آنالیز و ارزش‌گذاری به دلار. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. در قسمت قبلی تا اینجا شاب سنگ ها رو معرفی کردیم. یک شاب سنگ پالازاید ازش گردن آویز درست کردن و به قیمت $225 فروخته میشه. اینجا هم یه نمونه دیگه از همون شاب سنگ پالازاید گردن آویز درست کردن و قیمت $225 ارزش گذاری شده. بریم سراغ شاب سنگ مزوسیتریت دیگه. سال یافت شاب سنگ 2004 شمال غربی آفریقا. وزن شاب سنگ 28 گرم. برش شاب سنگ 1.65 در 1.45 اینچ. شاب سنگ میزوسیترید به پهنای 1.65 اینچ. یک قطعه 28 گرمی صاف بریده شده و از یک طرف به صورت براق برش داده شده. سال 2005 در شمال غربی آفریقا کشف شده. مجموع جرم این شاب سنگ بیش از 30 کیلوگرم بوده. این یک قطعه از اون شاب سنگ اصلی. تنها 208 شاب سنگ شناخته شده و بیش از 1/4 آنها در قطب جنوب یافت شده. من توضیحاتی که در مورد این شاب سنگ داده که فلز نیکل و آهن و سیلیکات در این سنگ مشخصه. نمونه‌های مرتبط با این شاب سنگ اینجاست. توضیحاتی که داده در سال 1879 در آیوا سقوط کرده و سال 1935 در لهستان. این هم شاب سنگ های مرتبط با شاب سنگ میزوسیتریت. یک شاب سنگ 74 گرمی $595 ارزش گذاری شده و اینجا یک شاب سنگ 79 گرم $119. یک شاب سنگ کندریتی 6.64 اینچ و این هم یک شاب سنگ شرگوتیت $6,750. شاب سنگ کندریتی رو ببینید. توضیح دادم شاب سنگ کندریتی با کندریتی گفتم در اندازه های کنترل تفاوت اونا. شاب سنگ های کندریتی کنترل های درون خود سنگ بین 1 میلیمتر تا 1 سانتی متر هم هست، ولی شاب سنگ های آکوندریتی تفاوتش در اینه که کنترل های درون سنگ یا اون شاب سنگ 1 تا 3 میلیمتر اندازه است. بخاطر همین اینا رو دسته‌بندی کردن به شاب سنگ های کندریتی و آکوندریتی. این هم تصویر شاب سنگ برش خورده، نمای درونش خیلی زیبا. سال یافتش 2022 شمال غربی آفریقا. 8 گرم برش 1.45 در 1.5 اینچ $79. سال 2022 کشف شده. توسط میتو استریم از یک فروشنده الجزایری خریداری شده. به عنوان کندریت با نمای بیرونی هوازده قهوه‌ای مشخصه که مایل به قرمز. در مجموع 14 کیلوگرم از این شاب سنگ جمع آوری شده. بعضی از اونا تا 4 میلیمتر هم قطر داشته تکایی که جمع آوری شده. و توضیحاتی که در مورد این شاب سنگ گذاشته از سیارک های جداگانه یا گروه هایی از سیارک ها مرتبط سرچشمه میگیرن. گروه کندریتا دارای مخلوطی متمایز از کنترل ها، آخال های نسوز، ماتریس، اندازه های کنترل مشخص و اجزای دیگره. راه دیگر طبقه بندی کنترل ها شامل حوازگی و شوک
هستش. این هم نمونه های مرتبط با همین شاب سنگ خیلی زیبا هستن و اندازه های کوچیکی دارن. در حد 1 گرم گذاشتن $15. اینجا هم 1 گرم 15 داره و این هم 1.9 گرم $15. این هم نمونه های مرتبط با این شاب سنگ خیلی زیبا و منحصر به فرده. تصاویر تا جایی که میشه دقت کنین ببینین تا عزیزایی که علاقه‌مند هستن بتونن راحتی تو طبیعت اونا رو کشف کنن. این شاب سنگ راههای کشف زیادی داره ولی باید تمام عوامل در اون یک سنگ وجود داشته باشه. خیلی ها فقط فکر میکنن اگه آهنربا جذب داشته باشه شاب سنگ، نه، سنگ های زمینی هم جذب آهنربا میشن و غیر از آهنربا باید مشخصات دیگه هم داشته باشه، مثل اثر انگشتی، پوسته همجوشی یا اون پوسته ترک خورده شبیه چرم و خیلی از اجزای دیگه. تو ویدیوهای قبلی در مورد راههای شناخت شاب سنگ توضیح دادم. خب بریم. این هم شکل این شاب سنگ، نمای درونیش رو دقت کنی. شاب سنگ میزوسیدریت، عکس برش خورده درون سنگ. خب شاب سنگ آبریت یا آبریت آکوندریت، پاییز 2021 یافت شده، مراکش. وزن 1 گرم $225. ببینید یک سنگ 1 گرمی رو گذاشتن $225 به خاطر اون کنیابیدن اون سنگ هستش. در حدود ساعت 8:30 بعد از ظهر در 9 دسامبر 2021 بر فراز روستای تیگلیت و تیگلیت در جنوب غربی مراکش روی داده. چندین شاهد عینی گزارش دادن که نوری مایل به سبز و انفجار بزرگ شنیدن که پس از صدای بلند مثل انفجار در یک سطل حلبی رو شنیدن. از زمان سقوط 2.2 کیلوگرم از این شاب سنگ جمع آوری شده که پوسته همجوشی چند رنگی از سبز تا نارنجی و قهوه‌ای رو نشان میده. این هم نمونه های مرتبط با این شاب سنگ. 89 گرم $179. اینجا تکه های کوچیک گذاشتن $49. 1 گرم و $235 و اینجا 1.57 گرم $315 گذاشتن. بریم. این هم عکس شاب سنگ، نمای نزدیک. خیلی شبیه به سنگ های زمینی هستش.